کیک تخته‌ای مخصوص وقتاییه که مهمون داری و دوست داری با یک کیک خونگی تازه و خوش‌طعم که دستپخت خودته ازشون پذیرایی کنی. بافت این کیک فوق‌العاده نرم و پنبه‌ای و درست کردنش هم خیلی راحته. اگه دوست داری از 0 تا 100 پختش رو یاد بگیری با من همراه باش. ابتدا آرد و بیکینگ پودر رو مخلوط و چند بار الک می‌کنیم و کنار می‌ذاریم. زرده‌های تخم مرغ و شکر و وانیلو 5-6 دقیقه با هم زن می‌زنیم تا کرم رنگ و کشدار شه. روغن مایع رو به موادمون اضافه و فقط در حد مخلوط شدن با همزن میزنیم. یه مقدار شیر ولرم اضافه و با لیسک مخلوط میکنیم. بعد یه مقدار از مواد آردی رو با استفاده از الک اضافه و با لیسک هم میزنیم و این کار رو به صورت متناوب و طی چند مرحله تا تمام شدن شیر و مواد آردی ادامه میدیم. سفیده های تخم مرغ رو با دور تند همزن میزنیم تا فرم بگیره و سفت و ابری شه. سفیده‌های فرم گرفته رو طی 2-3 مرحله به موادمون اضافه و با لیسک آروم و دورانی هم میزنیم تا یک دست شه. پودر کاکائو رو با استفاده از الک به یک پیمانه از موادمون که جداش کردیم اضافه و با لیسک هم میزنیم. موادمون رو داخل قالب مستطیل 25x35 که کفش رو ورق نسوز یا کاغذ روغنی انداختیم میریزیم. از مواد کاکائویی هم که آماده کرده بودیم روی مایع کیک ریخته و با کمک خلال چوبی روش تر میندازیم و در فر از قبل گرم شده با دمای 180 درجه به مدت تقریبی 1 ساعت میذاریم تا بپزه.